درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز حضورتون عرض شود چهارشنبه 1 جولای 2026 هست. ماه جدید شروع شده و ما میخوایم که سعی بکنیم که تو این ماه جدید متفاوت‌تر و یه مقدار دقیق‌تر کار بکنیم. خب این هفته‌ای که شروع شد دیدید دیگه، من 2 روز معاملاتی ضررهای زیادی دیدم. تمام سودهایی که کرده بودم رو برگردوندم به بازار و برای همین میخوام که از امروز یک چالشی برای خودم بذارم، چالش تک معامله ضررده. یعنی اینکه من از امروز تا زمانی که حسابم رو به یک شرایط ایدئالی، به یک شرایط نرمالی برسونم، یعنی برگردونمش، تنها فقط با یک معامله ضررده روزم رو تموم میکنم. یعنی با یک معامله ضررده دیگه معامله‌ای نمی‌کنم. این کار رو دارم میکنم که برای خودم محدودیت ایجاد بکنم و الکی وارد معامله نشم و سعی کنم که خیلی سنجیده تر و توی نقطه درست وارد بشم و اینکه یه جوری نباشه که دیگه حالا تو هر شرایطی تو هر نقطه‌ای بخوام وارد بشم یا خودم مجاب کنم که بخوام وارد بشم. این یه مقدار میتونه جلوگیری بکنه از اون حالت ورودهای الکی دیگه، ورودهایی که لزومی نداره به وارد شدن به بازار و میشه یه مقدار صبر کرد و حضورتون عرض شود که نقطه بهتری رو پیدا کرد. حالا خودم رو دارم اینجوری محدود میکنم که بتونم حساب رو برگردونم، چون حساب واقعا الان لب مرزه، تو ضرر نرفته ولی خدمتتون عرض کنم که لب مرز هستش دیگه. اون جایی هستش که برای من خط قرمزه و من دوست ندارم که از اون پایین‌تر بره. برای همین این محدودیت برای خودم گذاشتم که با تک معامله ضررده کلا معاملاتم رو جمع میکنم. این به خاطر حالت ذهنیم هم یه مقدار ذهنیت من آرومتر میکنه، چون الان یه مقدار استرس دارم که ضرر زیاد کردم، اگه اینجوری بشه، اگه اونجوری بشه. اینا رو کلا دارم از ذهنم پاک میکنم و به هر صورت یه جوری میخوام وارد بشم که قطعیت حضورتون عرض شود که سودم بیشتر بشه. قطعیت که نداره ولی خب اون احتمال سودم بیشتر بشه. در هر صورت بریم بازار رو بررسی بکنیم. امروز اخبار مهم NFP ADP رو داشتیم که میتونه پیش زمینه NFP اصلی که جمعه منتشر میشه رو داشته باشه که حضورتون عرض شود که منتشر شده. بریم یه بررسی بکنیم، بازار هم بررسی بکنیم، ببینیم که امروز چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به حضورتون، اولین کاری که میکنیم اخبار رو بررسی بکنیم. خدمت شما عرض شود که اخبار NFP ADP رو داشتیم که به ضرر دلار شد و خدمتون عرض شود که آقای وارش هم همچنان داره الان صحبت میکنه. ساعت 4 به وقت بروکر بوده این سخنرانیش که در حال صحبت کردن دیگه، که میتونه تاثیراتی بذاره تو بازار. الان میریم نگاه میکنیم. خدمتتون عرض شود که اخبار شاخص مدیران خرید رو داریم، PMI، که این هم پایینتر پیش بینی شده از قبلی، که این هم اگر که پایینتر منتشر بشه میتونه که تاثیر منفی بذاره. البته اینجا که ترامپ صحبت کرده که هم راجع به ایران صحبت کرده که ما داریم مذاکرات رو خوب پیش میبریم و خیلی تشکر میکنه از قطر بابت هدیه‌ای که داده، مثل اینکه و اینکه خیلی راضیه از اینکه نفت اومده پایین، شاخص ها رفتن بالا. حالا شاخص ها که رفتن بالا که این نوسان داشته پدر ما رو در آورد. و اینکه راجع بازار تراشه ها میگه که تا قبل از اینکه، یعنی تا بعد از اینکه من بخوام برم دیگه، تا اون موقع که من بخوام برم از کاخ سفید 50% بازار تراشه ها متعلق به امریکاست. در صورت این هم از اخبار. بریم ببینیم که بازار چیکار کرده. بله، بریم از تایم هفتگی ببینیم که ماهانه رو اولی نگاه بکنیم ببینیم چطور بسته شده. بله، ماهانه یک کندل بزرگ بسته شده و همچنان سعودی پرقدرته. میتونه یک اصلاحی بکنه تا حداقل 50% کندلش، حداقل 50% کندلش، که من احتمال میدم که این کارو بکنه.
توی هفتگی فعلا کندل صعودی هستش. بریم روزانه خودمون رو بررسی بکنیم. خب حضورتون عرض شود که کلا تحلیلایی که من داشتم روش پاک شده انگار. بله حالا مهم نیست، روزانه است دیگه. سقف مهمی که داریم سقف تاریخیش اینجا هست. دیروز یه کندل بلا تکلیف بست، درسته که صعودیه ولی بلا تکلیفه، چون حالت شادوی بالا پایین و بدنه وسط بلا تکلیفی رو کاملا نشون میده و احتمال داره که بخواد نزول هم بکنه. فعلا به سقف و کف دیروز نرسیده، تو دل این رنج داره بازی میکنه دیگه. اگر هم که بخواد بیاد پایین، مهمترین کف به نظر من این کف هست، خیلی مهم هست این کف، ولی خب کف روزهای قبلش هم هست دیگه. در صورت روزانه ما الان فعلا یه جور بلا تکلیف، فعلا تو همین رنج هستیم. این پاک نشده بود، من همین چارت هفتگی رو برداشتم به روزانه تبدیل کردم. چارت هفتگیم بود. خب چارت روزانه ما بله اینجا بود که تحلیلم بود. من مشخصش میکنم سقف روز قبل و همینطور کف روز قبل و همچنان تو دلشیم و همچنان هم که صعودی هست. بریم تایم 4 ساعت همون رو ببینیم. 4 ساعت فعلا در داخل دل همین رنج هستیم. بالای 50%شیم، فعلا داره صعود میکنه تا قبل از بازار. میتونه هم صعود بکنه بره خیلی پرسرعت. فکر کنم آقای وارش داره صحبتایی میکنه که به نفع شاخص ها هست یه جورایی. فعلا تو دل همینجا هستیم. این نقدینگی های این زیر رو درست کرده و همچنان احتمالش هست که بخواد بیاد نقدینگی ها رو برداره و اگرم بخواد بره بالا بیاد این نقدینگی ها رو برداره و بره بالا. خیلی احتمالش هست. تایم 1 ساعت همون رو ببینیم. بله خب توی تایم 1 ساعته الان در حال حاضر من همین سقف و کف روز رو لگی که برام مهم هست مشخص میکنم، چون الان در حال حاضر توی 1 ساعته این داخل برای من خیلی مهمه. نقدینگی پایین رو برداشته، نقدینگی بالا مونده، برای همین داره حمله میکنه. حضورتون عرض شود که اینجا یه گره به شدت مهم داره که یه گپ ریزی هم داره اینجا، میتونه که بیاد بالا و دوباره بخواد بریزه. خیلی باید با احتیاط وارد بشه. من میگم دیگه یه جوری میخوام پیش برم که با تک معامله ضررده دیگه روزم رو تدقیق، یعنی طلا هم بباره دیگه معامله نمیکنم، چون حساب واقعا داره تو چالش میره. حتی 1 صدم هم میخوام از حجمم کم بکنم که یه مقدار مطمئن‌تر بتونم وارد بشم و استاپم رو بذارم. در حال حاضر 1 ساعته خیلی پرقدرت داره میره بالا. یه افیجی اینجا بوده، افیجیش کامل پر کرده. این بالا گره داریم که میتونه مهم باشه. تایم 15 دقیقه‌مون رو میبینیم. بله من سقف و کف روز رو مشخص میکنم. نقطه به شدت مهمی هست کف روز. در حال حاضر چیزی که دارم میبینم اینجا سقف پایینتر زده، کف پایینتر، سقف پایینتر، کف پایینتر، سقف بالاتر، کف بالاتر، سقف بالاتر، کف پایینتر. اینجا یک رنج تشکیل داده، یعنی که یک داره یه نشونه میده که تو رنج وارد شده، ولی با اینجا که داره سقف بالاتر میزنه داره این رنج رو میشکنه. یعنی من الان در حال حاضر بخوایم حساب کنیم این لگ رو در نظر بگیری، سقف بالاتر، کف بالاتر، در حال حاضر من صعودی هستم تا ببینیم که بازار چجوری میخواد عمل بکنه. این بالا و اوردر بلاک هست، ولی فکر میکنم که قدرت بازار جوری باشه که بخواد بره بالا. البته این اخبار مدیران خرید پی ام آی مهم هست برای بازار. بریم تایم 5 دقیقه‌مون رو ببینیم. تایم اصلی خودمون. نقاط رو من مشخص میکنم. سقف روز و در حال حاضر بازار حدوداً یه 9 دقیقه دیگه باز میشه. لگ مهمی که دارم این لگ هست. سقفش دیگه همون سقف روز رو من در نظر میگیرم. اینجا نقاط مهمی داریم، ما یه سری اوردر بلاک داریم. اینجا نقطه مهمیه، یعنی اگر که سقف بشکونه احتمال داره اینجا یه ریاکتی داشته باشه، یعنی بازی بخواد بکنه. برای همین یه مقدار باید با احتیاط وارد بشیم.
خب من این کف رو هم مشخص میکنم چون این کف برای من مهمه. چیزی که دارم میبینم بچه نکنید این نقدینگی بالا برداشته شد. اینجا اگر بخواید توجه بکنید تو روز قبل کامل توی رنج بود دیگه. نقدینگی بالا رو برداشت، اومد نقدینگی پایین رو کامل جمع کرد، دوباره رفت نقدینگی بالا رو برداشت و این سقف رنج رو شکوند و احتمالش این هستش که الان که اومده پایین به این نقطه رسیده چون نقدینگی های کف کامل برداشته شده، الان نقدینگی های بالا مونده، الان نقدینگی سقف روز مونده، این بالاها مونده و احتمال داره که بخواد حمله بکنه به سقف. ولی بازار اصلا این هفته قابل پیش بینی نیست، همش هم به خاطر اخبار NFP هست. ما اصلا حواسمون به اخبار NFP نبود که این هفته میخواد اخبار NFP منتشر بشه و فوق العاده نوسان شدید هستش و حالا ADPش که به ضرر دلار بوده که میتونه به ضرر داو جونز هم باشه، شاخص هم باشه، ولی خب الان که به ضررش بوده باز داره میره بالا، احتمالاً به خاطر صحبت‌های وارشه که حالا نمیدونم چه صحبتی داره میکنه، احتمال داره این حرکت فیک باشه. برای همین باید خیلی با احتیاط وارد بشیم. حضورتون عرض شود که ببینیم که چجوری میتونیم معامله‌مون رو بگیریم دیگه. تک معامله هست دیگه، یعنی ما یه تک معامله داریم، چه ضرر بشه چه سود بشه روز به پایان میرسه. باید سعی بکنم که خیلی با احتیاط خیلی مطمئن وارد بشم. الان در حال حاضر ببینید رفته بالا، اینجا یه FVG درست کرده، این FVG رو من مشخص میکنم که احتمال داره بخواد برگرده و به این FVG عکس العمل نشون بده و این اوردر بلاک، این اوردر بلاک معتبریه. اگه بهش برسه و اینجاها حتی به من سیگنال ورود بده، من ریسکش رو میپذیرم چون این اوردر بلاک معتبری هست. 5 دقیقه دیگه هم بازار باز میشه و باید دید دیگه. اینجا باید ببینم چه نشونه هایی میده. اگر که نشونه های صعود بده، کندلایی ببنده که به نشونه ای بده که میخواد صعود بکنه، من میتونم وارد بشم. اینجا الان نکنید دوباره با یه گپ ریز نزولی باز شد، احتمال داره بخواد بیاد این بالانسی که ایجاد کرده رو بالانس بکنه و تا ببینیم چجوری میشه دیگه. 4 دقیقه و 20 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من یه استاپ کوچیک میکنم، ویدیو رو دوباره برمیگردم خدمتتون. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. بله یه حرکت نزولیش رو داره شروع میکنه. من این نقدینگی های این پایینم مشخص کردم. ببینیم که عکس العملش چی هستش. رسید به این اوردر بلاک، من اون FVG رو پاک کردم، به این اوردر بلاک رسید. ببینیم که عکس العملش چیه. گفتم میتونه معتبر باشه، سر همین بود. بله پر سرعت. خب خیلی سریع حرکت کرد، من ریسکش رو نپذیرفتم. خیلی سریع به این نقطه که بهتون گفتم رسید و اومد پایین. یکم صبوری میکنیم این تشنج اولش بره، چون خبر به ضررش بوده. من یه مقدار صبر میکنم فعلا. الان سقف مهم من اینجاست. خب نقدینگی بالا هم برداشته شد، الان نقدینگی پایین مونده. فکر میکنم که بخواد بیاد پایین، ولی فعلا صبوری میکنیم. ببینیم به کف روز چه عکس العملی میده. فعلا که این انقدر پرسرعت اومده پایین، حالا وای میسیم ببینیم این کندل چطور بسته میشه. ببینیم تایمای دیگه به کجا رسیده. 1 ساعت همون رو ببینیم. خیلی تشنج داره بازار. یه ذره وای میسیم، دستمون رو از رو کلیک برداریم تا یه ذره آروم بگیره بازار. خیلی وحشیه. اینجا الان نقدینگی رو برداشته، خیلی میتونه سریع بفرستتش بره بالا. اگرم بخواد بیاد پایین احتمال داره بیاد بالا، این بالانسی که درست کرده رو پر بکنه، دوباره بیاد پایین. خب 1 دقیقه دیگه این کندل بسته میشه. بذاریم ببینیم چجوری بسته میشه.
بازار که آروم نیست، ما یه ذره آروم بگیریم یه ذره، چون هر طرفی هم بخواد بره، چون انقدر تشنجش بالاه، ما هر وارد هم بشیم درست هم وارد بشیم جهت رو، این احتمال داره بیاد بزنه و بریزه یا بزنه و بره بالا، فرق نمیکنه حالا از هر جهتی که وارد بشیم. یه ذره وایسیم آروم بگیره. بله رسید به کف. خب بزنیم ببینیم چجوری میبنده. یه ذره اینجا خطرناک، ببینید چه سرعتی میاد بالا. بیاد روی این سطح اینجا من نشونه های نزول بده، احتمالش هست که بخوام ورود کنم، ولی در حال حاضر یه مقدار ریسکش بالاه، چون این کندل خیلی پرسرعت بسته شده. الان رسید به کف، حضورتون عرض شود که دیروز ببینیم که چه اصلا هیچ نشونه درستی نداده، احتمالا میخواد بیاد به این گپه برسه. ببینین اگه وارد میشدیم الان انقدر سری میاد بالا که 50-60 پیپ واسهش اصلا هیچی نیست. ما اول باید بتونیم حسابمون رو حفظ بکنیم، بعد معامله، یعنی به فکر معامله سوده باشیم. اینجا ریسکش به شدت بالاه. اگه می‌خواستیم وارد شیم اولش باید وارد می‌شدیم که انقدر سرعتش بالا بود اصلا به من مجال تمرکز نداد. یه ذره تو این 2 روز چون معاملات هم از دست دادیم، ترس هم هست دیگه، ترسی هست اجازه نمیده وارد بشیم. سر همین اصلا من محدود کردم خودم رو که حساب رو وارد چالش نکنم. فیجی بزرگ درست کرده اینجا، میتونه برگرده به این سطحی که اینجا هست، بیاد بالا دوباره بخواد بیاد پایین، بعد دید دیگه. بلا تکلیفی رو میبینید، سقف بالا کف پایین همه رو شست، حالا اصلا معلوم نیست کدوم من میخواد بره. وای میستم این کندل بسته شه، این نشون میده که تقریبا بازار چند مرده حلاجه، یا میخواد بره بالا یا میخواد بیاد پایین. این کندل تعیین کننده است یه جورایی، سطح مهمی هم هستش. صبر کنیم دیگه ببینیم بازار چه نشونه‌ای به ما میده. الان نگاه کنید رسیده به این افیجیش، من میتونم اینجا وارد بشم ولی چون نوسانش بالاه احتمال داره نوسان بزنه. رسیده به افیجی، نقدینگی رو برداشته، میتونه که بیاد پایین ادامه مسیرش رو بیاد. من این سطح هم رو هم آپدیت میکنم. خب الان تقریبا تکلیفم مشخصه دیگه، سعی میکنم تو این سطوح یه جورایی کارم رو انجام بدم. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. من تا بسته شدن این کندل وارد نمیشم، چون کندل 15 دقیقه مون هم با همین کندل بسته میشه. ببینیم که 15 دقیقه چی حرکتی میخواد بکنه. 1 ساعته که کاملا بلا تکلیف نقدینگی ها رو زده. میبینی اینجا اینقدر نوسان کرد، این کندله گول میزد، هی یه کندلی میخواست بسازه که انگار داره نزول میکنه. برگشت بالا. حالا فعلا این ایمبالانس رو داریم دیگه، بذاریم ببینیم چطور بسته میشه. برگشت تا 50% کندل قبلی، یعنی کندل نزولی که بسته بود. میبینید هنوز اون نشونه که باید بده رو نداده، پرقدرت داره میبنده. من وارد معامله شدم بچه ها و استاپم رو هم گذاشتم. این تک معامله من هست، یک معامله سعودی گرفتم به خاطر اینکه کندل قبلی کاملا سعودی بسته شد. کندل بعدیش که همین باشه اومد کندل قبلش رو سقفش رو زد
نقدینگی پایینم برداشته شده. طبق حالا دیدگاه من احتمالش هستش که بخواد صعودش رو انجام بده، حداقل تا اینجاها بخواد بیاد دیگه. 1 دقیقه‌ام رو در نظر میگیرم. تیپی دوم رو هم گذاشتم دیگه. این معامله‌ایه که من با آرامش گرفتم. الان استاپ هم بخوره دیگه. معامله‌ای بودش که طبق دیدگاه هم بود و امیدوارم که ادامه مسیرشو بره بالا. حالا اگرم که اومد پایین دیگه میخواسته بیاد پایین دیگه. کندل 15 دقیقمون هم کندل شادو به سمت پایینی بست و نقدینگی رو برداشت. حالا میتونه که ادامه مسیرشو بیاد پایین، میتونه هم ادامه مسیرشو بره بالا. فعلا اینجا میتونه بازی بکنه. اصلا من انتخابم این بودش که حالا حضورتون عرض شود که وارد این معامله بشم و اگر هم ضرر بکنم هیچ اشکالی نداره، اونجور فشاری به هم نمیاد، به خاطر اینکه دیدگاه هم رو انتخاب کردم. استاپ هم گذاشتم، یعنی یه جای نفسی هم بهش دادم که یه FVG اینجا داره که اگر این فیل بشه دیگه، اگر به اینجا برسه دیگه بازار میخواد بیاد پایین دیگه، یعنی اون دیدگاه من نقض میشه. این چالش تک معامله ضررده رو از امروز اجرایش کردیم تا بتونیم خودمون رو محدود بکنیم. ببینید الان همین چالش که گذاشتم خیلی جلوگیری کرد از خیلی از معاملات هم دیگه. ممکن بود من الان رو اون سقف یهو وارد بشم، رو این کفه یهو وارد بشم، نوسان بزنه، میدونین تو اون هیجانه رو از من گرفت، یه ذره منو محدود کرد، منو آروم کرد تا حالا این معامله آرومم، هیچ مشکلی ندارم باهاش، به خاطر اینکه دیدگاه هم روی دیدگاه هم رفتم جلو و دیگه توکل به خدا. فعلا تیپی 1 ما رو هم رد کرده، یه 45 ثانیه دیگه این کندل هم بسته میشه. اصلا دیگه نمیخوام که تیپی 3 رو بگیرم، نمیخوام چیزی، باید یه مقدار فیلترهام رو بیشتر بکنم. اینکه هی میذاشتم رو تیپی 3 فلان، نه، 1 دقیقه هم که گذشت همون تیپی 2 اصلا کامل میام بیرون هر جایی که بود. باید به این صورت کار کرد که بتونیم موفق بشیم. یه ذره بخوایم انقلت توی پلنمون بیاریم، دیدید دیگه چه داستان‌هایی پیاده شد، بلا تکلیفی و یه مقدار داستان‌های خاص خودش. 10 دقیقه دیگه البته اخبار میاد، امیدوارم تا 10 دقیقه دیگه یه تکلیفی به ما داده باشه. البته تا تیپی 1 مون که بیاد ما ریسک فری میکنیم، امیدوارم حالا تا تیپی 1 بیاد ریسک فریمون انجام بشه. حالا دیگه یا ریسک فری رو میزنه یا حضورتون عرض شود که تیپیمون رو میزنه. بله، 1 ما رو رد کرد، من ریسک فری میکنم. بله، پرقدرت هست، میریم برای تاچ شدن. بله، تیپی 2 رو گرفتیم، با یک فیلتر قدرتمند دیگه گذاشتیم، فیلتر چالش تک معامله ضررده. باعث شد که ما معامله بیراهه نزنیم و جواب میده. من فعلا به همین منوال میرم جلو که بتونم یه مقدار خودم رو فیلتر بکنم. تیپی 2 ما رو خیلی قشنگ داد و امروزمون رو سوده کرد بسمون دیگه. این هم از معامله امروز ما. بله، دیدید که با یک فیلتری که تونستیم بذاریم بر خودمون، اون شرایط ذهنی بد رو از خودمون دور کردیم، تونستیم یه مقدار از ضررها رو جبران بکنیم. امروز تونستیم جلوی خودمون رو بگیریم که وارد معامله بیراهه نشیم، وارد معامله بد نشیم. من روی اون سطحی که مشخص کرده بودم به من خیلی سیگنالای نزولی داد، اگر وارد نزول میشدم عجله میکردم استاپم خورده بود و خدمتتون عرض شود که دیگه نمیتونستم معامله بکنم. ولی وایسادم، گفتم اون کندل باید بسته بشه، به من سیگنالی بده که میخواد صعود بکنه و تونستیم که تیپی 2 رو بگیریم. خدا رو شکر. خیلی ممنون که همراه هم بودین، امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.